سلام دوستای عزیز، میرسیم به بخش دیگه ای از سلسله درس های ما. در درس گذشته تا قسمت لینک خوانده بودیم و امروز بخش تکست باکس که شامل تکست باکس، هیدر اند فودر، ورد آرت، سیگنیچر لاین، آبجکت، آلسو در قسمت سیمبول اکویشن سیمبول ها رو میخوانیم و شروع میکنیم از بخش تکست باکس. با خاطر استفاده از تکست باکس ما میتونیم که برای اطلاعات بیشتر بکنیم. وقتی از تکست باکس استفاده میکنیم باز ما به حالت کار به حالت تبدیل میشه که میتونیم در هر قسمت خواسته باشیم یک تکست باکس ایجاد کنیم و اطلاعات خود را درج کنیم. همانطور که در پروگرام ورد استفاده داشت در پروگرام اکسل نیز استفاده دارد و شما میتونید که متن داخل تکست باکس خود از اینجا برش رنگ دلخواه خود بدین و همچنان اندازه شکل هم بسازید، به این شکل بردش بسازین و هر تغییراتی که میخواین آرده میتونین از قسمت هم میتونین موقعیت متن تغییر بدین در هر موقعیت میخواین به این شکل و تکست باکس ما ایجاد گردید. و پس دوباره برمیگردیم در قسمت انسرت. این دفعه میایم روی هیدر اند فودر و مجرد که روی هیدر اند فودر کلیک میکنیم ببینین به این حالت تبدیل میشه جدول ما. البته جدول ما چون بیشتر از یک صفحه است، نصف در این صفحه و در نصف این صفحه ما میخوایم تمامش در یک صفحه بیاید. به قسمت ویو میبینیم که اول این را باید تبدیل کنیم به یک صفحه. قسمت ویو در قسمت دی بخش و باید همش در یک صفحه بیاید. بعد از این میاییم انسرت تکست باکس و حالا در یک صفحه قرار گرفت. و برای از اینکه ما بتونیم به صفحات خود هیدر اند فودر بدیم فقط کافی است که روی هیدر اند فودر کلیک کنیم. بعد از این روی پیج نمبر و دیگه ما نمبر اضافه نمی کنیم. حالا اگه ببینید من روی جدول کلیک کردم با صورت اتومات هیدر و در هر صفحه ما نشان داده خواهد شد. ببینید صفحه اول، صفحه دوم، صفحه سوم میآید و همین صورت هر صفحه ما جدا جدا نمبر میگیره، پیج نمبر. و میتونید که اگه بخواین مجموعه پیج نمبر شما نشان بده باز میاین روی هیدر اند فودر فقط در قسمت یک آف نوشته میکنین و روی نمبر آف پیجز کلیک نموده ببینین 5 صفحه هست. صفحه اول از مجموعه 5 صفحه، صفحه دوم از مجموعه 5 صفحه، صفحه سوم از مجموعه 5 صفحه. و همچنان اگر بخوایم در قسمت تاریخ ما ذکر شود از کلندر فقط رویش کلیک نموده ببینین امروز تاریخ امروز درج کرد. در هر صفحه ما همون تاریخ ذکر میشه در قسمت وسط پیج نمبر و در قسمت چپ صفحه ما. و یا هم اگر بخوایم زمان در نظر بگیریم current time ببینیم با مجرد که روی current time کلیک میکنیم زمان ساعتی که باشه نشان میده. قسمت اول تاریخ، پیج نمبر و زمان. و همچنان با کلیک کردن روی پیج نمبر ما میتونیم که مثلا در قسمت تاریخ در نظر نگیریم، همین مسیر خود فایل ما رو در نظر بگیریم با ما نشان میده. ببینین یوزرز ادمین دسکتاپ اکسرسایز تیبل بر ما نشان داد. و همچنان میتونین دوباره رو پاک میکنم. میتونین شیت ما رو که به چی نام هست، نام شیت نیست میه با نام سالری آف ایمپلوی است به این نام آمده. ببینین اینجا نام شیت ما هست و هم پیج نمبرش و هم زمانی که ما این نموده بودیم آمد. و یا هم مثلا دوستان به جای تایم ما میخواییم یک لوگو داشته باشیم میایم قسمت پیکچر برام فایل و یک تصویر مورد علاقه خود یا یک لوگو که نیاز است که شما داشته باشین پیداش میکنیم. و میخواییم که در هر صفحه ما لوگو را داشته باشیم. حالا ببینیم
ولی ما میخواییم که لوگو را ما کوچکتر جایش یک ذره بزرگتر کنیم به این حالت. حالا در هر صفحه ما ببینیم لوگو آمد. بازم یک مقدار فضا برش ایجاد میکنم به این حالت. تا آن نیاز نیست، فقط ما میخوایم برای لوگو مقدار جای داشته باشه. به این شکل این پیج نمبر ماست و هم میام لوگوی ما به این حالت در هر صفحه خود ما لوگو رو نیز درج کردیم با پیج نمبر و با نامی که همین جدول ما داره. و در قسمت پیشید اگر بخوایم پیج نمبر تو فولدر بودیم میتونیم اگر کدام فولدر هم داشته باشین در قسمت هم مثلا میتونیم فولدر رو نیز اضافه کنین، مثل ادرس اگر داشته باشین یا مثلا ایمیل اگر باشه ایمیل ذکر کنین در قسمت فولدر. مثلا من ایمیل ذکر میکنم با مجرد که روی گو تو فولدر یا هیدر کلیک میکنین شما رو میبره. حالا ببینین روی فولدر ما رو بود، روی هیدر بود، اگر روی هیدر باشیم گو تو فولدر بگویم ما رو به قسمت فولدر میبره. و یا هم different first page اگر ما رویش کلیک کنیم میتونیم این بخش مثلا به جای لوگو یا ببینین تغییر کرد فقط میگیم ایمیل باشه و کانتکت نمبر ما باشه. ببینین فقط همین پیج اولی ما در تغییرات آمد و پیج دومی ما عین چیز است، دوباره لوگوی ما آمد، صفحه ما آمد و همچنین سالیان امپلوی نامی شیت ما آمد. فقط تنها تغییرات که آمد صفحه اول تغییر کرد با استفاده از different first page و یا different odd and even page. مثلا صفحه اول صفحه تاپ به یک شکل باشه، صفحه جفت به دیگه شکل نیز. از این بخش میتونید استفاده کنین. ببینیم که صفحه جفت فقط ایمیل، ببینیم چه تغییرات میایه. صفحه اول یک تغییرات میاریم برش چون صفحه تاق ماست. مثلا با استفاده وقتی کلیک کنیم میگیم که information حالا ببینیم که information در صفحه دوی ما نیست، باید نباید باشه. ببینید صفحه دوی ما هیچ چیزی نداره. دوباره صفحه سوم ما اطلاعات را درج شده و که صفحه یک ما داشت. ببینید یعنی صفحات جفت اتاق شما میتونین که در قسمت هیدر و فودرش اطلاعات متفاوت بتونین. دوباره اون طرفش میکنیم. خب بتونیم کامل در تابع ایبان رفتیم. اسکیل و داکمنت در قسمت ببینید وقتی را در قسمت باشیم یک مقدار سایز در قسمت و در قسمت سایزهایش کوچکتر یا بزرگتر میشه. باشه مارجین ببینین اگر ما ایره تک کرده باشه و یا تک باشه به این شکل در میاد منظم تر میشه. اینی بود دوستا از قسمت هیدر و فودر که تمام اطلاعاتش به شما توضیح دادم و کارهای بسیار خوب داره و همچنین میتونیم از قسمت بورد آرت نیز کار بگیریم. بیشتر برای عناوین استفاده میشه. ما نوشته میکنیم نام حالا میتونین که بورد آرت خود به اشکالی که بیشتر مثلا اگه بخواین به هر شکلی و هر رنگ اگه فیلش کنین فیل کرده میتونید و از قسمتی چه فرمت انتخاب های بسیار دارین. قسمت اوتلاینش اگه بخواین تغییرات بیارین. افکت های دیگه هم داره، حالت های 3D به حالت ها به هر شکلی که شما بخواین میتونین که عنوان این جدول بده
بسازین. این شکل آمد در قسمت قرار بگیره و همچنان دوستان میتونیم که از قسمت انزر بیایم در بخش سیگنیچر. اینجا میتونیم که ما در خط مثلا این قسمت بخوایم به دیتای ما تمام شده میخوایم این قسمت سیگنیچر نیز اضافه کنم. میایین روی تکست و روی سیگنیچر نام خود نوشته میکنم. به حالت اینجا ببینیم یک سیگنیچر ایجاد شد. اسم و عنوان همونطور که در پروگرام بورد کار کرده بودیم. از قسمت آبجکت شما میتونید دسترسی داشته باشین به پروگرام های بیشتر که در خود اکسل شما مثل پاورپوینت، مثل وورد پروگرام ها رو میتونید باز که مثلا مایکروسافت وورد روش کلیک میکنین. ببینید دوستان عزیز اینجا ما از پروگرام وورد استفاده کردیم، بار اطلاعات از پروگرام وورد درج کردیم و فعلا ما در محیط اکسل متن را تایپ کردیم که در پروگرام وورد کار انجام داده بودیم و دوباره که محیط اکسل کلیک میکنین پس برمیگردیم به محیط اکسلی بود. بخش آبجکت و هم در قسمت سیمبل ها بخش اکویشن هست که شما از اینجا میتونین طبق نیاز خود از فرمول های ریاضی که وجود داره از اینجا استفاده کنین. روی هر فرمولی کلیک کردین شما رو میبره به این محیط. اینجا شیپ فرمت میتونین ازش شیپ کار بگیرین از اکویشن هایی که مورد نیازتان هست هر موردی که میخواین داشته باشین و همچنان چیزی داریم برای سیمبول در کنار اکویشن میان روی سیمبول کلیک میکنین. سیمبول های متفاوتی هست که شما میتونین کار بگیرین. ببینین فرمول های متفاوت مثلا در بعض مورد نیاز است از این فرمول کار بگیریم. من اینجا از قسمت پاک میکنم نمیخوایم به قسمت نشان داده شد. مثلا در این قسمت این سیمبول مثلا چهره مثلا شاده میگیرین انزرت میکنین در قسمت و این میتونین کلانش بسازین. اندازهش میتونین تغییر بدین. اندازه سمبول به هر رنگ خودتون میخواین به مو رنگ میتونین کار بگیرین. در بعض مواقع نیاز است که از سمبول داشته باشیم. اینی بود ختم درس امروز ما که تب انزرت تمام کردیم. تشکر.